نمای تمام تکثیر کنم، یعنی 3 برابر کنم. خب قدرتم اینطوری کار میکنه که الان 12 تا چوب دستمه، میندازم 3 برابر میشه. بعضی موقع باگ میخوره 3 برابر نمیشه، ولی باید چند بار بندازیم برای کار میکنه. اگه این تکون بخواه. خب چوبو که داریم، ای گوسفند، میرم سراغ. همین یه دونه واسمون کافیه، چون 3 برابر میشه. کرفتین استیک، کرفتین رو میذاریم، استیک رو تکثیر میکنیم، حالا چوبامون هم تکثیر میکنیم. جهنم زن. خب سگا رو میخوام اهلی کنم، ولی میترسم بمیرم، منم دلم بسوزه، ناراحت میشم، افسردگی میگیرم، دل نازکم. قارم پیدا نمیشه. یه غذا بیانجا فرار نکن. ما غذامون هم جوره، سنگ فقط نیاز داریم این غذا رو بپزیم. گلم میخوام. یه غذایی بهتر. خب دیگه نه خوک میخوایم نه گوسفند، همه چی داریم. پشمان ویلیج. اصلا نمیدونم، خیلی اتفاقی اینجا بود، واقعا میگم. سنگمون جوره، آهنمون هم جوره. خب آیرون گولم کجایی؟ آیرون گولم کجا؟ آی کرم داشتم. راستی هدف کشتن دراگونه ها، که اگه نتونستیم دیگه واقعیلا. خب دوستان، یه اتفاقی واسه من افتاد، اتفاق خوبی هم نبود. یه کاری واسم پیش اومد، پا شدم ویدیوهارم استوب کردم، ولی اومدم دیدم شب شده، منم مردم. واسه همین الان روز شمارم شده 1، چون یه شب گذشت. اومدم به زور وسایلمو بردارم، دو سه باری نمیدونم مردم زنده شدم، چه بلایی سرم اومد، ولی نبودم. یادم رفته بود استوب کنم، زمان پیش نره. الان مرده بودم و چون شب شده بود اومدم فقط سریع گرفتم تختم خوابیدم روی یکی از تختای ویلیج. وایسا گربه، پشم تو میخوام. یزید تو مگه تو تاریکی میبینی آخه؟ یا بستم کجا کشیده میشم بخواد جهنم کرد. خب الان باید برم آیرم گولمو بکشم. خب من سنگا رو تکثیر کنم. اینم سنگ. این الان مثل الان اینطوری تکثیر نشد یهویی، ولی الان شد. 21 کافیه. وای پشمام نیست، پشمام مثل که گم شد. فعلا این بمونه تو جیبم.
یه شمشیر سنگی میسازیم. بریم آیرون غلامو بکشیم. همه یوتیوبر ها موقعی که میان اینا رو میکنه، ولی الان به درد من نمیخوره. آیرون گولمش کجاست؟ چرا پیدا نمیشه؟ چی میده اینا؟ به دردم نمیخوره. شاید بخاطر امرالد داشتن خالی بخوام ویلیجر بردارم. همین ویلیجر بیشغل بایستا. حالم از این نو ویلیجر به هم میخوره. خوش جونت. اگه بازی من باگی چیزی داره درست یهو لگ میشه دیگه ببخشید. ولی بیرون نمیپره، فقط یه ذره یهو لگ میگیره همین. ای گوسفند دو ساعت دنبال آیرون بولم هم هی حواسم پرت میشه، ولی این آخری شد. کجا میتونه باشه این گوندلاخ؟ این آقاشش اینجا بینم بچه شجاع اینگه شجاعی دیگه. ای بک نزنی. کشته شد. او داره شب باشه، برم توی یکی از این خونه ها غذا بخورم، سرعت بگیرم. یا مثل زامبی از همین الان اومدی. سه قلبم نه یا نزنم. فیال یعنی یه مد زدم تختم انقدر قشنگ شد. این تخت سفید میشه پاندا، تخت آبی کم رنگ میشه حباب آب. نمیدونم چه ربطی داره ولی حباب آب میشه. این دیگه یک جون داشتم میگرفتم میکشتمش. برم یه جای امن. میبرسیم نه امن میکنم. آهنا رو تکثیر میکنه. اسراف. خب اینو میذاریم. یه کلنگ، یه تبر، یه شمشیر. خب یه شلوار، یه کلاه، یه لباس. خب یه بار دیگه تکثیر کنیم. یه شلوار، یه کفش هم بسازیم. سپر از همه چی مهمتر. من سپر نداشته باشم تو بازی از اسکلتا میترسم، ولی داشته باشم اسکلت با شیکم میرم تو اسکلتا. حل. یه ذره مرتب کنیم چستم جیبمونو. تبر همیشه اینجا، اینم اینجا. یه چستم پیدا میکنیم آتاش خالمون رو مندازیم بریم. تخت رو حتمی درست کنیم. خب ببینیم تختمون چه شکلیه. شبیه قایقه. حالا من اینا رو دیدم ولی یادم نبود دیگه. نه لازم دیگه.
فرنیس خیلی مهمه. از چوب استفاده میکنیم ولی چوب بینهایت داریم دیگه. زغال میخوایم چیکار؟ زغال میخوایم ما ولی فعلا نمیخوایم. برعکس گذاشتم. خب تا این داره میپذه لایک کنید، سابسکرایب کنید، من ناراحت میشم. خب غذامون هم الان جوره خوشمزه. خب بریم با یه ویلیجری چیزی ترید کنیم. فقط امرالدشو میخوایم. وسیله ازش زغال. بریم بچه شاید به خاطر تایم ویدیو شاید این ویدیو بشه پارت داشته باشه. مثلا شاید پارت اول باشه چون قرار دراگون رو بکشیم. مثلا یه عالم کار انجام میدیم. 100% قرار این چند هم کنیم. ویلیج ویلیج کنم از اون استیک خراس، یعنی استیک میخره. کشش اینا پارچه ایه. من گوشت گاو دارم. میام پوست گاو. یه دونه بده. دیگه از این روستای چی نمیخوام. احتیاجی هم ندارم که غارتش کنم. بذاریم بذار زندگی کنم. آدم باید با محبت باشه. خب حالا باید بریم زیر زن که البته میریم تحتش مرگی دیگه. چون همیشه چی بود واقع بین باشید. وقتی قرار بمیرید میم وقتی هیچی برش اهل اینا نیستم نمیتونم بگم درست حسابی. بریم یعنی آناناس فقط فکر کردم قاره بزرگه. برش نمیگم. یه قاره دیگه باید پیدا کنیم. آهن اینجا بود. آیرون گولم بیچاره رو کشتم. کجا حالمون برم بالا. یه فکری. یه غار باید پیدا کنم. یه غار بزرگ چند دقیقه گذشته فعلا. اوه احتمالش زیاده به پارت بعدی کشیده شه. خیلی احتمالش زیاده. ایول پره. موم میخوام. موم نیاز دارم باز خونم. قراره هم خونه بسازم هم کلی چیز نیست. بدین فرار تا نیومدم. چرا به هیچ جاشون نیست؟ توجهی ندارم اصلا. ولی موم زیادی داد پشمام. یم لاواپول احتیاج داریم ولی پیدا نمیشه. چون ما که رفتم بدراکه فکر نکنم لاواپول رو زمین پیدا شه. حالا بعضی موقع ولی تو جاوا خیلی بهتر لاواپول پیدا میشه. بیا الان که تختم رو ساختم 3 تا گوسفند کنار هم.
چرا ویدیو قبلی رو گذاشتم شروع ولی کسی توجه نکرد. اگه صدای منو دوست ندارید همون ویدیوی کوتاه بدون صدا بگیرم، چون اولین ویدیوی با صدام بودون قبلیه کسی نگاه نکرده هنوز. اگه دوست ندارید همیشه بی صدا بگیرم دیگه. نمیدونم چند تایید، ولی اگه دوست ندارید تو کامنت ها بگید. پاسخگوی کامنت ها خیلی هم. تو یکی از ویدیو شورت هم دیگه گفت منو بساز ساختمش. ای وای گوشیم زنگ قطع شد. بریم ادامه. چی داشتم؟ آها، یه نفر گفته بود بسازمش ساختمش. بس شما هم اگه هر چیزی میخواین بسازمتون، میخواین کامنتتون رو بخونم، اسمتون رو بخونم، کامنت ها رو خیلی دوست دارم. هر چی تو کامنت ها بگید شاید انجام بدم، حالا مگه اینکه نتونم. ایول قار. ولی شما هم میذاره خوبی کنید، یه ساب کنید، لایک کنید. نیازمند ساب و لایک هم. شانس من با آرمور کامل کشته شد. فقط خدا تیرشو فقط میداد. واقعی که داره بالا میره، چرا باید پایین بره؟ امیدوارم به یه جای خوبی برسه. دایمون میخوام همینطور طلا، چون میتونم تکثیری کنم. خیلی زیاد گلد نفل میخوام. منظورم هم که میدید یه دونه میذارم، یه دونش خیلی. چرا قارا دارن امروز به من فقط میگن بیا آناناس، فقط توش موز. و بعد از اون جایی که اومدیم بریم بالا. خدا شب شد تا زامبی و چیز میز نیومده سراغم، باید بخوابم. بچه ها یه نفر هست که خیلی دلم میخواد باش ویدیو بگیرم، که اونم فکر کنم دلش بخواد. شاید صحبت نکنه ولی میاد دیگه. اگه لایک این ویدیو به اندازه کافی باشه یه ویدیو با اون میگیرم. حالا نمیگم دقیقا کیه، ولی همونقدر که من یه ذره طول کشید تا صحبت کنم اونم شاید طول بکشه. مثلا همین اگه به اندازه کافی لایک کنید میارمش. یا بالفرض از هر سوراخی داره کلی چیز میز میاد. بخواب یس. لا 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 لا. حالا ما چه غلطی کنی؟ آها که نیستی. ولش اومدم سراغ. خودش مرد. عنکبوت بی تربیت دیشب دیوونم کردی. خب بریم یه قاره دیگه پیدا کنیم. این قاره؟ نه نیست کریپره. فراری ایول کدو میخوام. فراری.
هر انتقادی دارید بگید، خیلی انتقاد پذیرم برعکس استادای دانشگاه. اینجا دیگه قاره نباشه هیچی دیگه نیست. ببین دیگه قاره دو طرفه. یه جا هم پیدا نمیشه من برم. خب اینجا یه راهی فکر کنم. ای خدا آناناس. من ویدیو رو حساب میکنم قار پیدا کردم دوباره ویدیو رو بچه ها گن زدم. یهو اومدم زدم رو شروع ویدیو، فکر کردم ویدیو شروع شده ولی در از گوشیم مثل همیشه هنگ کرده بود و شروع نشده بود. چند باری با خودم الکی حرف زدم. منشف پیدا کردم. یا بفرست بمیر آی چقدر زیادم. نوبت به نوبت بیان. شمشیر مهدی به همه تون میخوره. ایوالا بالا چقدر چیز میست. او لابا فکر کنم یا ماینشافت رو سوزون بگم یه دونه نمیدونم اسم چیه رو سوزونده که چستم توش بوده اونام ریختن. فقط لابا رو نکن کثافت. لعنتی نزدیک بود به فنام بده. با مرگ قشنگ سلام کردم. یا ابوالفضل سکتی رو زدم و فقط 10 بار قلبم انگار وایستاد. خب چجوری هم برد حل. لاومونم جور شد. به یه روش سختی برای تکثیرش میکنیم. بعدا الان فقط همینطوری میریم یه دایمندی چیزی پیدا میکنیم. نمیخوام وسایل چجوری از شهر این وسایل خلاص شمارم. لاوا رو میذارم همش بسوزه. هیچ کدوم از اون وسایل الان به دردم نمیخورن که. بس اینکه همشون بسوزن اینطوری میکنم. خیلی زیبا و مجلسی. تنها استفاده لاوا تو حالت معمولی. چرا ویدیو داره خیلی طولانی میشه. به 20 دقیقه رسیده. میخواستم 7 دقیقه‌ای باشه اصلا حواسم نبود. الان یه راه باید پیدا کنم فقط برم بالا. قیچی دارم اینا رو بکنم. ای ولی اینا رو نمیدونم یه کسی بهم یاد داد که این مدل تارنکبوت رو میتونم با قیچی بکنم. یه دایموند اگه پیدا شه که نمیشه حداقل ردستون پیدا شه. از اون ور برم کنم. یه ردستون اگه پیدا شه من ردستون رو بکنم هم راضیم. چون میخوام برم جای دیگه. میخوام قطبم رو بسازم. با اون نمیدونم چیه برم. دارم میگم دیگه نمیدونم چی. گیر کردم. خدایا توبه. هیچ راه دیگه ای نیست. هست. خدا شکرت. اینا رو دیدم. استخدام. نه کیه؟ خدا تو دیمه بابا. یه دست نه نمیخوام. ای خدا چرا گرفتم. نمیخوام جیبم پرشه. ای بابا
هر جا میریم یا آناناس یا چون هر صدایی میاد و اطلاعی ندارم دیگه به بزرگیتون ببخشید. من فقط باید یه راه پیدا کنم برم بالا. یه راه هم که نه، فقط یه ردستون پیدا کنم. اینجا یه ثانیه هم نمیمونم. دورشم نزدیک به تموم شد. یه ردستونی با یه طلایی باید پیدا کنم برم. ببخشید این ویدیو رو میخوام الان تموم کنم. موقع آپلود آخه سخت میشه، واسه همین هرچی زودتر ویدیو رو تموم کنم بهتره. موقع آپلود پدرم در میاد. او جای جدید. همه جا بمب است. آخر دیوونه میشم. طلا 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 طلا. ایول ایول ایول. بکن بکن. اگه دوست دارید تو پارت بعدی اون شخص بیاد حتما بگید تو کامنت ها. یادتون نره دقیقه ویدیو رو بزنی بنویسید که بیاد یا نه، یا بنویسید بیاد یا بنویسید نیاد. تو پارت بعدی شاید بیارمش. اون ویدیوی قبلیم که هیچ بازدید نخورد به خاطر نداشتن بازدید ویدیوشون ادامه ندادم. خیلی هم بد گذشت، ولی الان داره خوب میگذره. ایول خب همش گلدن اپل. گل غذا همین گلدن اپل تکثیر میکنیم دیگه، غذا لازم نیست. فقط حیف این یکاش گاد اپل بود یا این چنده گلدن. بریم همه جا بومبست. همه جا بومبست. ای بنده ای بابا چشم میخورم. یعنی از اتاق آینه ای میخواستم فرار کنم انقدر سخت نبود. طلا دارم دیگه، فقط واسه ردستون. حالا بعدم میام پایین. فعلا میرم بالا دیگه، بقیهش بمونه واسه ویدیوی بعدی. یه جایی درست حسابی یادم. خب حل دادم. خب اومدیم بالا. اینم سنگ. سری بگیریم بخوابیم. خب تا من دارم میخوام تا صبح شه بنویسید. صبح شد ولش. برات بنویسید که بیاد یا نه. همون شخصی که گفتم
با من میاد، بیاد یا نه. اگه بیشترتون بگید بیاد میاد. شاید یه پست بذارم، یه پست نظرسنجی، به اون حتمی جواب بدین بیاد یا نه. خب تا پارت بعدی، یعنی پارت دوم، البته اگه بازدیده و لایک و اینا بخوره. تا پارت بعدی، بدرود.